خب دوستان، امروز 18 مارچ 2019 است. عرض کنم که این میزها و اینا رو یه چند تاشو آوردم سنباده کردم و تراشیدم و قشنگ نونوار کردم. اینا همه کهنه شده بود ولی الان نو شد و یه دست زدم این لاکو، گفتم که تا خشک بشه یه خاطره برای شما تعریف کنم. خدمت شما بگم که یه مشتری داشتیم، در رابطه با احترام به مشتری و سرویس به مشتری دارم برای شما صحبت میکنم. یک سری از این تعاونی‌های مسکن در کرج که انبوه مجتمع مسکونی میساختن، از مخابرات کرج هم شروع شد، حدود 3000 واحد 3000 و بعد از اون پروژه های دیگه. این دوستمون که حالا منو صدا کرد یه روز زنگ زد که فلانی ما تمام سیستمامون از کار افتاده. گفتم یعنی چی؟ گفت برنامه میاد بالا، اون وقت روی سرورم قشنگ کار میکنه ولی روی این کلاینت های ما 7-8 تا کامپیوتر تو اتاقای مختلف داشتیم. تا دیروز بعد از ظهر که ما داشتیم کار میکردیم همه چی خوب بود. امروز صبح که اومدیم روشن میشه، برنامه بالا میاد ولی هرچی ما این موس و اینا رو تکون میدیم اصلا هیچی تکون نمیخوره، کلیک هم نمیکنه و اینا. گفتم که یعنی چجوری میشه آخه؟ برو تو اتاق بغلی. گفت اونم همینطوریه، برو اونور برو. گفتم آقا امکان نداره، مگه نمیگه رو سرور اجرا میشه؟ گفت چرا؟ گفت چه دلیلی دیگه، بقیهش یه کابل دیگه، همه باید عین هم باشن. ایراد از برنامه نیست، چون که بقیه کلاینت هم دارن همون برنامه رو سرور اجرا میکنن. نو خلاصه اگه ممکنه همین الان پاشو بیا. گفتم من الان سر کار دیگه هم، بر راه اونجا دور، محمدشهر کرج تقریبا 20 کیلومتر با ما فاصله داشت. گفتش که نه اگه میشه بیا، ما الان صبح اومدیم 7-8 نفر آدم بیکاریم و خلاصه از ما نه و از اون اصرار رو پاشدیم رفتیم ببینیم چه خبر آخه. وسط کار رو تعطیل کردیم رفتیم اونجا و دیدیم که بله راست میگه. نگاه کردم دیدم همه میزار نوه. گفتم این میزار نوه همه را؟ گفت آره دیگه دیرو بعد از ظهر آوردیم. گفتم خب حالا مشکل چیه؟ دیدم که این موسا نوری بود، بعد دیروز بعد از ظهر برداشتن مبلمان نو آوردن، این میزا همه شیشه ایه. بعد این دوستمون هم موس نوری رو خب نمیدونست بنده خدا، گذاشته بود رو میز شیشه ای اینجوری حرکت میکرد، نور از تو شیشه رد میشد و فکر نمیکرد که خب این مربوط به اینه. و همین ما هم برداشتیم یه دونه دفتر سیاه گذاشتیم اونجا، یکی که مقوا گفتیم آقا بچرخون ببینیم، دیدیم بله درست شد. و گفتیم پس تو این همه راه ما رو کشوندی اینجا به خاطر این میزهای شیشه ای. و خلاصه یه وقتایی مشتریا که آدم رو در واقع تقاضایی دارن، به ظاهر ممکنه خیلی پیش پا افتاده باشه و ما از جواب دادن بهش سر بزنیم، 1000 تا فرصت بعدی رو ممکن آدم از دست بده. همین دوستمون که الان دارم میگم خیلی هم آدم نازنین و مؤدب و بسیار در حسابداری هم آدم دقیقیه. از توسط ایشون ما یه چند تا پروژه تعاونی مسکن به پستمون خورد که یکیشو تا 60-70 میلیون تومان هم ما برنامه فروختیم. به هر حال امروز که داشتم این میز رو رنگ میکردم و باش کار میکردم همینجوری یاد این میز شیشه‌ای هم اینجا بود و اینا رو با هم مقایسه کردم و یاد این خاطره افتادم. گفتم حالا تا این داره خوش میشه من این خاطره رو تعریف کنم و امیدوارم که از این ویدیوی من لذت برده باشید، شاد باشید. ممنونم. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.